سوگند به نام پاک خدا، سوگند به شیر سفید مادرم، سوگند به دعای نیکی پدر و مادران، سوگند به نان و نمک دسترخوان پیر و جوان، سوگند به آب و خاک مقدس وطن که مسئولیتی تقدیری امروز و آینده دولت و ملت تاجیک را بر دوش میگیرم. با نامی به عالم آورش خورد قسم، با شیر سفید مادرش خورد قسم، با هستی ننگ پرورش خورد قسم، با هر سر جان کشورش خورد قسم. بیدار شده بیدار شده، تقدیر یک است این قسم هر یکی ماست، بر خلق و وطن نشانه مهر و وفاست، بهر همه درد زندگی همچو دواست، زیرا که به شیر مادر و نام خداست. در این قسمی در این قسمی. وطن بر جلال و بشانت قسم، به پاکی رودی روانت قسم، به کوه و به دشت و به دامان تو، به مرغی بلند آشیانت قسم، که جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم، که جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم. قسم قسم به نامت قسم ای وطن، وطن وطن به نامت قسم ای وطن. زرین تو به نام آورانی زمانت قسم، به ختلان و بلخ و بدخشان تو، به خوجند و هم زرفشان